روانی در داخل مسجد به نام ذکر دویدن، به نام ذکر خود پاره کردن و کش کردن، کرتک زدن زیر نام وعظ. ضم سماعت چلنج ده. اینه با عربی وجد میگه، وصف میگه، اینه خیز زدن میگه. چی قسم ناروا، چی قسم تعبیر سبک. و دی حالت که نداری این کار نکو. و حالت صوفه که در حالت ذکر برعکس می آیند و شریعت برابر است، این میگه جواز دار. گفتم برات 1000 سال پیش کتاب است. امیت قطار مسلسلوار صفحات خوب تیار کنید. چنانه که بعض مردم در جمعه های پیشنگه که اوقاف داده بود در آداب مسجد که باید آداب مسجد شوه، مردم خنده نکنه در مسجد، مردم رفع صوت نکنه، مردم خیلی خندی نکنه. باز یگان نفری که دشمن صوفیه بود او یگان ردود کرده بود بسیار به الفاظ زشت، بازو گیر آمد الحمدلله. چه رقم ردود کرده بود؟ یگان نفر در مسجد کرتک میزنه و میگه من ذاکر هستم، کرتک خر میزنه تو واره.